بال دل دوباره کردم، بال دل دوباره کردم، با هوای تو عشقها کردم، بال دوستان عزیز، هموطنان گرامی و علاقمندان برنامه ترانه‌ها و سخنها، سلام. عرض ارادت و احترام خدمت هر کدام شما. با آرزومندی صحت و سلامت شما و خوشبختی های روز افزونتان همیشه تلاش داریم تا بتانیم یک کاری برای همدیگی خود بتانیم بکنیم که اگر یک کمی از غم ها و ناراحتی هایی که میبینین یک رنگ مگذره و یا دامنگیر ما یا گریبانگیر ما هست، خود کم کنار میاریم. خب از دوست ما جمیله جان نورستانی، از شفیق جان عمدی تشکر دیگه، از همایون جان نعیم دنیای تشکر، قربان شما سلامت باشین. و از باشین که دیگه کیا بودن ببینم که سیلی جی ای کی نمیفهمولی خود تشکر جان من، مکه جان حکیمی جان سلام خدمتتان. از دیگه هر کسایی که انشالله که این آستاستا هستین بر هر کدام شما سلامت میکنم. خب دوستان، پروگرام و برنامه رو میفهمین که شما دوستان عزیز من، کسایی که همیشه فنی برنامه هستن و یا همکارای همیشگی برنامه هستن، امروز بازم شما باید متوجه باشین که شما مسئول مهمانداری خود برنامه هستین، مخصوصا کسایی که مثل شفیق جان و مکه جان حکیمی و دیگه دوستان عزیز ما که جمیله جان نورستانی، شما کلتان کسایی هستین که این برنامه فقط به خاطر شماست و شما میماندار برنامه هستین و عزت و حرمت خود و دوستان برنامه رو و کسایی که تازه و بلد نیستن، شما هر کدام شما مزتون خواهش میکنم که این برنامه رو شیر بکنین با دوستایتان و اونا رو همیشه خوش آمدید بگوین و برنامه رو بیشتر تشویق بکنین و بیشتر برنامه رو کامنت رو جواب بکنین برای دوستایتان. برای از اینکه برنامه یک مقدار از امو روند خود یا از امو شکلی که باید بر خاطر خوشی بیننده ها باشه و اونا راحت و احساس خود آرامش بکنن کمی برآمده بود. یک ده کسا خواستن که برنامه را به نفع خود بچرخانن و خود همیشه تبلیغ بکنن و خود بخواین برای مردم بیشتر معرفی کنن و اون خود برنامه را که کی تیار میکنه و کی برنامه گذار است و کی آوازخوان است که اون نمد است و چی کارا را در برنامه میکنه، او فراموش شده بود. فقط تعریف توصیف خود و همدیگه و رفیقایشان بود که در این من نامشان نمیگیرم که کی کار کرده، برای که من میبینم که اگه امروز بازم اون کارهایی را که کرده بودن اگه کارا را باز کردن و نام گپای چیزای ناقی نوشته کردن، من نامشان براتون میگیرم و اونا رو معرفی میکنم که اینا با کی ارتباط دارن و کی هستن و یک دستگاه کوتاهی را یک دو سه نفر تیار کردن، میخواین که مرا تخریب بکنن و برنامه تخریب بکنن و خود توسط از این برنامه خود بخواین برای مردم معرفی بکنن کی برنامه تو شکل نیست. شما نمیتونید در مورد خود تبلیغ بکنید، شما نمیتونید در مورد خود کار برنامه یادتون بره شما برین کار بکنید. من خودم برای خود تبلیغ نمیکنم، من میخوانم و شما را اگر عزت و حرمت میکنم و یک آدم دیگه باز برنامه فراموش شده و خود اگر تبلیغ میکنه تو کار داشتن دیگه. از شما دوستان عزیز من، فقط من که در خدمت شما هستم، بر شما هم از زحمت و تکلیف ها رو میکشم، فرق نمیکنه، میکشم تا که جان دارم میکشم و تا وقتی که شما با من هستین من هستم با شما همیشه من دوستانتانه
برنامه کسایی که در برنامه من و هم دیگه تانه خواهش میکنم که کمک بکنن. نهیل جانی عزیز و هنرمند نازنین ماهو همیشه باید این کار بکنن. همیشه کسایی خب ببینیم که از عمر جان صدیق عزیز سلام و دوست عزیز ما، جمیل جان رضا تشکر قربانشم، سلام خدمتتان، بر همه دوستان عزیز ما، جان فتحی hello there اوکی، فوزیه جان سروناز سلام عزیز، سلام خدمت شما. ببینیم بانو بهار عزیز سلام خدمت شما، دوست عزیزمون هنرمند نازنین سلام خدمت شما هم دیگه. محمد اشرف شریف جان عزیز سلام قربان شما، تشکر از اینکه در برنامه بسیار متوجه هستید. خاطر جان عزیز شما هم در برنامه باید کل چیزا رو میهمان نوازی شما هم یکی از کسایی هستین که همیشه میهمان نوازی رو باید داشته باشین و بکنین بر همه مردم. دوست عزیز ما سلام خدمتتان برسه. جمیل جان نورستانی بازم تشکر از من برای همین تقسیم کردم. اوکی تشکر قربان شما، سلامت باشین. لطف میکنید مکه جان که شما هم سلام. اوکی بسیار خوب. خب اتفاقی که خود ما کل ما خبر داریم، اتفاقی ناراحت کننده که در مابین افغانستان رخ داد در مابین یونیورسیتی یا در پانتون افغانستان که کار بسیار و حرکت بسیار وحشیانه بود، بسیار وحشیانه هست. به نام انسان اگر کس نامش یا قوارش رقم انسان باشه هم که کار نمیکنه. اینا وحشی های درنده هایی هستن که فقط بر ناراحتی مردم اینمی کارا رو میکنن و شما اینا فکر بکنین که انسان در نمی حدود هم که شما اینو میبینین این میتونم یگان وقتا که کس نام انسان است اینه قدر یک آدم های وحشی و درنده و خوناشام هم میباشه. واقعا بسیار کار وحشیانه و ناراحت کننده است. هیچ در فکر و ذهن به نام کسی به نام انسان نمی گنجه و نمیتونه باشه. به عمل بسیار ناراحت هستیم، بسیار همه ما ناراحت هستیم، بیفهم کل شما ناراحت هستیم، ما هم ناراحت هستیم. خداوند و کسایی که در افغانستان اتفاق برشان رخ داده و در این معامله یا در این چیز اتفاق جان خود از دست دادن و یا رفتن، خداوند برای فامیلشان صبر جمیل میخوایم و جنت فردوس نصیبشان بکنه. خداوند پاک عفو میخوایم. ما من از انسان از اونا عفو میخوایم که ایتر جناورا و ایتر کثیفا و ایتر خوناشام پیدا شدن که ایتر یک کار در موقعین یک پانتون در یک جایی که مدرسه و درس برای روشن ساختنی از خانه مردم است، ایتر یک کار نادرست را انجام میدن و این فقط تبلیغشون مو آدمای خلاف نادرستی که در بیرون مرزی های افغانستان و در درون افغانستان فقط نفاق دامن میزنن و مردم بر تشویق میکنن برای نفاق و مردم به هم میندازن. اینی کثیفا که از موامن از مو حیوانات و درنده و کلوکر کم نیست و این همیا میکار کردن و دلیلش هم اینمیست که اینمیا میکارا رو میکنن. به همال دوستان عزیز، من نمیخوام شما رو بیشتر ناراحت بسازم که واقعا لیاقت جان عزیز، لیاقت علی جان عزیز سلام. غلام گل اوکی بهاری عزیز سلام قربانش من، سلام عزیز، سلام. خدا کنه سرتان خوب شده باشه، انشالله که خوب شدین که در برنامه هستین. امیدوار هستم بهتر. آسیا جان فقیری جان سلام از میکنم خدمت شما، برای شما برام میگیرم. خب اوکی، از سوئیس گپ میزنه جان فتحی میگردیم، از سوئیس گپ میزنه. من سلام از میکنم خدمتتان. اوکی جان امید است. خب میریم یک آهنگ میهنی رو من ساخته بودم یک وقت، شعرش از یکی از دوستایم است و یا خود سرودی به نام یاد بخیر وطن. ایره به خاطر از اینی که خاطر همه که مازرده است شروع میکنیم با می آهنگ، باز میریم دنبال بقیه پروگرام انشالله که ببینیم چی میشه. دوستان عزیز و شما خب بانو بهار عزیز تشکر کنم شما. شایما جان احمدی جان سلام خدمت شما. فریبا جان بابوری عزیز سلام. خب دوستان عزیز من بالکل بر همتون سلام برسه. همه که شما دوستان بسیار خوب من هستین، شما دوستان بسیار نازنین من هستین. همه شما را من دوست دارم، هم دوستان نازنین من که در برنامه هستن. خب عزیز جان محبت عزیز سلام خدمت شما، قربان شما انشالله که ساعت باشین، جور باشین، همه کس در خانه همه خوب باشه. امیدوارم ساعتتان خوب شده باشه. خبرش نظر ناراحت بدین، خوب نیستین. عزیز جان گل بچی گوکایم انشالله که خوب باشه. شفیق جان عزیز تشکر. بله راست میگه، خدا لعنت کنه این مردم ها رو واقعا از انسانیت از آدمگریت میبوده. اوکی جان. فضل جان گل هم تشکر از شما.
میریم دنبال آهنگ که طالبتان میخوانم. متوجه باشین این آهنگ شعرش بسیار شعر بسیار مقبول داره و خاطره رو برای ما تازه میکنه. انشالله که یه آهنگ قطعات کافی است. یه آهنگ ما خودمون ساختیم. آهنگ از دیگه میشه. اشک بیهوده مریز، اشک بیهوده مریز، این همه دیده کلیم خود شاعرش کلیم کاشانیش باشه. این شاعر ایرانی است بسیار مقبول شد. شاعر است. شاعرها و هنرمندا مربوط همه مردم هم زبان خود یا دنیا هستند. فرق نمیکنه از کجا است. اشک بیهوده مریز، این همه دیده کلیم، گرد غم را نتوان شست به طوفان از من. یک گرد از غم، یک غمایی که امروز ما داریم میگه و طوفان هم که شود نمیتونه سر ما پس کنه. یک قدر زیاد شده. گرد غم را نتوان شست به طوفان از من.
بخیر میهنی زیبای من یادت بخیر یادت بخیر ممکن همتای من دوستان عزیز امیدوار هستم که یک مسیج خوب بوده باشه فقط برای یادآوری از ملک و وطن ما. امید است که بسیار هر چیز صحیح باشه و شما از مسیجی که ای سروده داشت کیف کرده باشین. واقعا مگه جان بله مرجان صدیق بله همه است بله بسیار. شیلا جان حبیبی جان سلام خدمت شما. جان رضا تشکر قربان شما. امید است که خود شما امروز فقط برنامه رو پیش میبریم. کامنتار کلتان یکی دیگه تان جواب میگین و مرا اگر تشویق کردن نکردن فرق نمیکنه خیر است. خود شما خوب باشین جور باشین. امیدوارم که خدای پاک همین
ناراحتی های ما را یک شکل شما کرد خلاص شد خیر. خب و یک آهنگ بسیار مقبول دیگه هم هست. یه آهنگ به خاطر یال براتون میخوانم میره که اگر متوجه باشید که این آهنگ چیز بود در هفته قبل میلاد حضرت رسول مقبول پیغمبر خدا بود و ما شما کل ما ایمان داریم به خدای خود و به پیغمبر خود میفهمیم دیگه. او این آهنگ خب کسی که نداره او طبیعت خودش میفهمه کارش میفهمه، ولی کسی که داره من دارم شخصا. بله ما به او خاطر حالی این آهنگ براتون میخوانم که من هم دوست دارم شما هم حتما خوشتان میه به این ببینیم که در کدام سرود است. در 78 سال یه آهنگ بسیار مقبول آهنگ است. خب نمیدانم زمان گیریا مقصد چیست ناصران. کسی که نصیحت میکنه ناصی میگه برای من میگه من نمیفهم چرا من میگه گریه نکن. نمیدانم زمان گیریا مقصد چیست ناصران. دل از من دیده از من اشک از من آستین از من. دل از من دیده از من اشک از من آستین هم از من میگه. ناصری چی کار است که میگه بیادر تو گریان نکن؟ من میفهم کارم گریانه. دل از من دیده از من اشک از من آستین از من.
محمد شام محفل بود شب جایی که من بودم محمد شام محفل بود شب جایی که من بودم نمیدانم چی منزل بود شب جایی که من بودم به هر سو رقص بسمل بود به هر سو رقص بسمل بود شب جایی که من بودم نمیدانم چی منزل بود شب جایی که من بودم تشکر. باشیم که ببینیم کی هست. سوما جان صدیق خوب، شفیق جان عزیز. بله مکی جان، بکن دوستان عزیز ما. سلام. زاهد جان پوپل عزیز، زاهد جان عزیز سلام. قربان سلام خدمت شما. خاطر جان عزیز تشکر بر شما. فوزی جان سروناز تشکر جان من. تشکر بانو بهار عزیز تشکر. بله به هر سو رقص بسمل بود. بله جمیل جان رضا بی‌حد عالی تشکر. جمیل جان رضا تشکر. قدوس نازنین. خب جان صدیق هست. همه شما دوستان عزیز ما رو فعلا میریم دنبال ببینیم که دیگه دوستان باقی هستن. انشالله که شما یه ذره یک بر دوستایتان هم کسا میتونید برنامه رو برشان شیر کنین، برشان روان کنین، خبرشان کنین که ببینن برنامه رو باشد. اوکی میریم دنبال آهنگ بعدی یک آهنگ بسیار مقبول هندی است که من براتون میخوانم. خب یه آهنگ بسیار مقبول آهنگ است، خودم هم بسیار دوست دارم میره و برای شما چی میکنم که این آهنگ گوش کنین که آهنگ بسیار مقبول آهنگ است. خب میریم دنبالش که آهنگ 78. یکی از آهنگای مکیش است، بسیار آهنگ مقبول است.
का सरकाना इस बादल में बिजली है दूर ही रहना दूर है रहना दूर है रहना उनसे क़यामत गाने वाले आंखें हैं गोरी गोरी चांद से मुख पर काली काली आंखें हैं गोरी गोरी बिन देखे या राम नहीं है बिन देखे या राम नहीं है देखो तो दिल का चैन गया देखने वाले देखने वाले देखने वाले यूं कहते हैं बोली बारी आंखें हैं गोरे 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 चांद से मुख पर काली काली आंखें हैं गोरे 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 جیلا جان عزیز سلام سلام برای همه دوستان از این ما برای تا سب قربان شد تشکر خودتان کیا بات در هفته گذشته با معذرت که پروگرام در چیز ننداختیم در فیسبوک ننداختیم نبود نیافتیم ولی آهنگای از روی هفته برای بیننده‌های ما یاد چیز شدیم که برشان میخونم برای اینکه کیبوردم خراب شده بود براتون عرض کردم در آغاز برنامه که کیبوردم خوب نیست بود ممکن من چی نکنم نتونم برنامه رو پیش ببرم درست برای اینکه یه چیز نمیدیدم مال خود رو جور کردم این صحیح شد اینال صحیح شده جور پیرستیم اوکی بریم بکنم یا آهنگ برتان میخوانم اینال کی دیدم که بالا از آهنگای یکی دو هفته از یونس عزیز خوانده بودم که از پیش من گناه کیبورد بود گناه امام نبود خود چند دفعه خواندم از جای دیگه پلی میکرد عجیب غریب شد و همان از دوستای عزیز ما معذرت میخوام البته در هفته گذشته البته آهنگا رو میخوام خب تاب عشق
گشتم از جهان بیگانم تا به عشق خط یار گشتم از جهان بیگانم در همه جان نیستم تا در همه جانانم در همه جان نیستم تا در همه جانانم بریم دنبال یک آهنگ پشتو مقبول هستی بسیار. یکی از دوستان عزیز ما نیز پیر مفروش. بله سیرخ جان گل نازو
اوکی. خب این چند است؟ 97. خب میریم دنبال آهنگ بخیر ناله.
बड़े बड़े तावड़े दाने कड़ी बड़े बड़े कदी दर्रे गुदा तराश जमालो तावड़े दाने कड़ी दी बड़े बड़े میفهمین آدم ها کی هستن؟ من آدم ها خیر است من غرض کچا ندارم میگم من تا براتون حال معرفیش میکنم ولی گفته بودم اگه نوشته نکنم باز براتون میگم کی است. یک بچه است به نام علی احمدی یاد شماست؟ در برنامه میامد امرای دوست بسیار صمیمی صوفی جان ولی زاده بودن که هر چیز در مورد از صوفی جان ولی زاده نوشته میکرد و من میخواست خرد بسازه. یادتان است این آدم است به خاطر از اینکه من کارهای زیاد تطبیق کردم و برشان گفتم که نه در برنامه ترانه و سخن‌های کارهای شخصیتان نکنید اگر چی دارین بین خودتان کس این کارا رو در مابین شخصیتان در مسنجرهای خودتان بکنید من وادار ساختی که گلوک بزنم گفتم که نکوی کاره شناخت نشانی که کی است و این آدم اونمو آدم است و او دمدست از او آدم است که همیشه طرف امی آدم امو آدم آورد امو آدم همکار نازنین بهترین من که همیشه برش قطع عزت برش میدادم امی آدم ناخلف امو پیدا کرد برای من به عمل دیگه من سرش گپ نمیزنم فقط معرفی گفته بودم قرار بود که اگه بازی کار کرد معرفیش میکنم گفتمش نکن اینا له بفهمی فانا خوب بفهمید که اینا هر چی نشته میکنی بکن هیچ فرق نمیکنه برای من از چیز از اداره تلویزیون خواهش میکنم که از نورجان وجوهات که دیگه کامنت شما رو دیدید قطع بکنه و شما رو از فیسبوک بخی بکشه. خب میریم دیگه حالا دنباله میریم یک آهنگ بسیار مقبول عبدالشکور جان همدرد خواسته. عبدالشکور جان همدرد اوکی نال شکور جان همدرد هم آهنگ عبدالشکور جان همدرد آهنگ دانه گوش کنید. دوست عزیز شکور جان بسیار آهنگ مقبول است آهنگ بسیار زیبا و مقبول است از ساخته های استاد شوله جان تنورساز است بسیار مقبول آهنگ است خواهش کردم که بخوان باشن اینا رو گوش بدین آهنگ دانه اوکی چند است
بشینم پشت درت گر نباشی گر نباشی گر نباشی گر نباشی گر نباشی گر نباشی با کابل با دل خونبار میرم مسافر از کنار یار میرم مسافر از کنار یار شیرین مسافر از کنار یار شیرین دل پر غصه و بیمار میرم دل پر غصه و بیمار میرم شبم قربان سرت شبم قربان سرت شبم میایم ببرت خانه باشی خانه باشی خانه باشی خانه باشی خانه باشی خانه باشی عاشقی در بدره میشم خاک دره بشینم پشت دره گر نباشی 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 تشکر با جان عزیز. I love you too. تشکر. اوکی. خب ببینیم که چی نشته میکنه دیگه دوستان بهار. خب از دوستان از کل شما تشکر. قربان شما. سلامت شما که تا وقتی که ما شما با ما هستین و ما با شما هستیم، وقتی که ما شما آدمگریت و انسانیت و آدم گریت میفهمیم که ما نیازمندی همدیگه خود هستیم. اون وقت تا اون وقت شما که با ما هستین من هیچ غمی کسر ندارم. هیچ شما برای من هر چیز قوت و تاب و توان قوت و تاب دلم هستین. شما مهتاب دلم هستین. شما مهتابای دلم هستین. بله قوت و تاب دلم هستین. اوکی میریم دنبال آهنگ بسیار مقبول دیگه که دوست عزیز ما کی خواسته بدن؟ خب خسرو عزیز آهنگی از ظاهر جان ویدار دو وقته بیشتر خواسته بودن. اما آهنگای بسیار هفته گذشته من یکان چیزایی که نتونستم خوانده یا ماند از خاطر خرابی بود، من مو آهنگا رو براتون حال میخوانم. آهنگ از آهنگ از چیز ترکیب که از دل من رفته بیرون و خدا تو رو نمیپرستم. خب میریم از او آهنگ نگذاریم. من آهنگ چیز براتون میخوانم که یکی از آهنگای جان ویداره که بسیار مقبول آهنگ است. این آهنگش هم از امو آهنگای بسیار مقبولش است. از امو جان ویدار براتون میخوانم و نرمند تاب ماسینا کسایی است و نرمنده هستند که باز در افغانستان دیگه باز پیدا نمیشه. میفهمین چی میگم.
میریم آهنگ بسیار مقبول زوجان وحیدا رو برتان و میخوانمانه. این آهنگ زوجان وحیدا بسیار آهنگ مقبول است، راستی هم بسیار مقبول است راست میگه. خب آهنگشم باش کنم، تنبویشم درست کنم. اوکی. خب خسرو عزیز آهنگتان گوش کنید. آهوز تو آموخت و هنگام دویدن، آهوز تو آموخت و هنگام دویدن، رم کردن و استادن و واپس نگریستن، پروانه ز من شمع ز من گل ز من آموخت، افروختن و سوختن و جام درید، یکی از بهترین آهنگای زوجان وحیدا است، بسیار مقبول آهنگ است.
بلبز تو آموختن شیرین سخنی را سخنی را سخنی را شما کار نکنید پیش مردم های کثیف هیچ نگردید. این مردم هستن که اگر آدم می بودن یا این کارها رو نمیکردن انسانیت هم میفهمیدن. پیش از مردم نگردید. شما کار خود بکنید. برنامه تان گوش بکنید. هر کس با خودش قضا. مردمایی که درست است میفهمن که کی خوب است کی بد است. سرجش فکر نکنید. خیر است. من به خاطر که هموطنم است بسیار چیز زیادتر دیگه مثل ازی و دیگه پای گنده و کثیف نمیزنم برای که من شیر انسان و آدم خوردیم. عرض معذرت که اینا مشکلشون همی است. خب بریم دنبال آهنگ بعدی. خب معصومه جان کوهستانی در او هفته گذشته آهنگ را که خواسته بودن اینال و برتان میخوانم. من نتونستم دو هفته گفتم که کیبوردم خراب بود. اما آهنگ یام از آهنگ است. آهنگ های یونس عزیز است. بسیار مقبول آهنگ است. بسیار آهنگ بسیار جذاب و بسیار خوبش. اینال و برتان میخوانم. یا این باید که دو هفته من خوانده بودم از خاطر برتان میخوانم که شما دوستان عزیز من همون آهنگایی که خوش باشید بشنوید.
شر کرده استی که من یار توام، عاشق تو طالب تو زار و بیمار توام. شورم در شر کرده استی که من یار توام، عاشق تو طالب تو زار و بیمار توام. عیش کوه رنگو عیش کوه رنگو دختر مست چمن از برم امشب ببر. بینم آنان را بینم در جا روم، چو سایه بال خود میکشی ایسو و یک سو مینمایی خال خود. بینم در جا روم بینم در جا روم، چو سایه بال خود میکشی ایسو و یک سو مینمایی خال خود. سلام با کل شما دوستان نازنین من. ناهید جان نوید سلام عزیز، سلام سلام سلام. بله جمیل جان رضا تشکر. فوزی جان سربناز تشکر، قربان مهربانی کردین. زنده باشین، سلامت باشین. من یه آهنگا رو به خاطر خواندم که دو هفتن اینالی می آهنگ دیگه شما مقبول آهنگ اسی رو براتون میخوانم که ببینین که یا بسیار مقبول آهنگ است یا هم از یونس عزیز است. از خاطر میخوانم که او هفته هم آدم بی‌تربیه کار کرده بود، از خاطر بفهمم که من میتونم خوانده. گفتم بهتون عرض کردم براتون که کیبورد من خراب است. من این حال بعد پروف میکنم که تو بفهمی. خب
بله راست میگین. شریف جان عزیز واقعا آهنگ بسیار مقبول است. راست میگین. ها ها ها. خب این که ببینیم بیاد کنم اولی که از دوستای ما نشته کرده بودم که آهنگایشون رو باید بخونم و آهنگای از اونا رو باید بخونم. بله خب عاقله جان قریشی آهنگ بسیار مقبول خواسته بودن که آهنگ من نگویم که مرا از قفس آزاد کنید. یا آهنگ بسیار مقبول است از آمد ظاهر از خوانده بسیار مقبول آهنگ است. آهنگ از اونا رو میخونم. از دیگر دوستان ما ماستاز سایز است. اونا رو میخونم. اوکی. خب آهنگ بسیار مشکل آمد است. بسیار آهنگ مقبول است از خواننده بسیار زبردست افغانستان. خدا مغفرتش بکنه. احمد ظاهر خوانده بسیار مقبول خوانده. من تو کوشش میکنم بخوانم آهنگش. امیدوار هستم که بتونم بخوانم. خوب به عمل ترای میکنم. رزی که من خودم بسیار خوشم میاد آهنگ. اوکی عاقله جان قریشی شما آهنگتان گوش کنید. برتان میخونم.
تشکر از شما دوستان عزیز من. خب کسایی که اگه چیزا میشون خیر فرق نمیکنن. اگر که بسیار رسوایی کشاندیم، بسیار چیزای دیگه که من میفهم اونم باز میگم. بسیار چیزای دیگه هم دیدین کالی کسایی که از مو دل و از مو بدمعشا هستن اونا چی کارا میکنن. چیزای دیگه شون باز میگم. اگر بسیار اینا بیگه قایم گرفتن، ما بسیار کارهای درقی از این نفرایی که کردن بسیار چیزایی رو باز کلش باز افشا میکنم در تلویزیون کل مردم دنیا بشنون. خب برای این عزیز آهنگ مقبولی که شما خواستین رو بردم میخوایم این حاله اوکی
نورجان وجود کل بیننده ها همگی خواهش میکنن دیگه نشته کده میره نگرن که لطفا از شما هم خواهش میکنم، من خواهش میکنم، دوستام همگی بیننده های تلویزیون ماست همگی خواهش میکنن که آدم های لوچک را چرا بلاک نمیکنین. هدف از این چی است که این آدم های لوچک باید همیشه در تلویزیون باید فکر میکنن به نفع تلویزیون است یا به نفع ماست. ما رو ناراحت میسازه در اینجا و مردم هم بیننده رو ناراحت میکنن. من خواهش میکنم از پیشتان پلیز همین آدم ها رو بلاک کنین فعلا برای از اینکه کلگی ناراحت است. خوب En که آهنگم سر مقبول آهنگ سر براتون
خب جمیل جان رضا شما آهنگ خود گوش کنید. خب آهنگ جمیل جان رضا رو البته میخوام که فرمایش داده بدن. بله کجا بود؟ جمیل جان رضا ده. اوکی. اوکی بریم دنبال آهنگ. بله. धीरे धीरे बोल कोई सुना ले कोई सुना ले, धीरे धीरे बोल कोई सुना ले कोई सुना ले। हमको किसी का डर नहीं, कोई जोर जबानी भर नहीं। धीरे धीरे बोल दूरी दूरी तो कई दिलदारा मैं दिलदारा, दूरी दूरी तो कई दिलदारा मैं दिलदारा।
شاخه دارم دارم ای دارم دل گل کوئی سننا ہے کوئی سننا خب میریم دنبال آهنگ رو که همیشه دوستای عزیز ما انتظارش دارن. در وقتی پیشترم نشد میخونم خیلی. خب دوستان نازنین چیزای کامپیوتری تو برادر مرا باشد امید که یار ورشی مرا باشد امید که یار ورم باشی چراغ روشنی افروز و شمع بسترم
دل آه با شهر دل آه با شهر دل آواره تو شدم بیچاره تو بیا بودا با شهر دل آه با شهر دل آه با شهر دل آواره تو شدم بیچاره تو ای تو در باور من ماهی من اختر من ای تو در باور من ماهی من اختر من به تو تنها و غمی باش روشنگر من توی عشق من و جان من ای تو مهتاب دلم ای تو مهتاب دلم ای تو مهتاب دلم قوت و تاب دلم سوختی پیشه جان خندت تاب دلم مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی ای تو مهتاب دلم قوت و تاب دلم سوختی پیشه جان خندت تاب دلم مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی مکن از من جدایی خب دوستان عزیز خوب بیش قبل از اینکه برنامه تمام شود من خواهم از حال کدام شما حاضر که شما کسایی که در برنامه هستین مردمانی که واقعا دوستدار انسانیت و آدمگریت هستین و میفهمین همه شما و میفهمین که هیچگاه من آدم بی‌تربیت نیستم و او قدر آدمایی را که حال شما دیدین به او سطح نیستم نه از طور تربیت حالی پدر مادر بر ما تو تربیت داده نه محیطم نه هیچ کسی به عمل من از هر کدام شما عوض از اونها معذرت میخوایم به خاطر از اونها من معذرت میخوایم از شما اگر شما رو ناراحت ساخته فقط من دوست دارم I love you کل شما قربان شما سلامت باشین تا وقتی که شما هستین من هستم تا هر وقتی که شما من هیچ وقت به احترامی به هیچ کس نکردیم نمیکنم ولی من وادار ساختم برشان چندین مورد نکنیم کار به عمل دوستان عزیز اگر بازم یه چیز نشته کرده بودن که اگر کارا بعد برسن که دیگه گپا بزنن یا دیگه چیز کنن من بسیار رسوایی دیگه از اونها هم از پیش من هست که اونا رو بر کل مردم در فیسبوک کردن و ثبوت است از فیسبوک میگم نفرا رو تلفن بکنن که چی کارا کردن و چی کارا میخواستن به مو خاطر ما از شما معذرت میخوایم قربان شما امید است که خوش گذشته باشه تا هفته آینده که بازم در خدمت شما خواهد قربان شما خداوند یار و مددگار شما هستی مشاوران حسن اولین باری که دوستام سرشیر صدف رو دیدن سر میز صبحانه پرژن استایل ما پرسیدن این چیه؟ یه نوع پنیر یا کره؟ بهشون گفتم خیلی خوشمزه تره. حالا که اونا هم سرشیر صدف رو مزه و تجربه کردن از سلیقه صبحانه و سرشیر ایرانی خیلی خوششون اومده و وقتی که سرشیر صدف جفت میشه با مربای به و انجیر یا حلوا و عسل صدف چی میشه؟ بله انتخاب صدف انتخاب بهترین هاست. I love getting my kids ready and driving them to school. But a careless driver can change your life in an instant. And insurance companies want to settle on the cheap. Auto Accident Help Desk connects victims with powerful lawyers. They fight for you. I called Auto Accident Help Desk and got help for my pain and suffering. Don't let an insurance company take advantage of you. Our attorneys fight and beat big insurance every day. If you've been injured in an automobile accident in the last 6 months, you owe it to yourself to make this free call with no obligation. When I called, they asked me a few questions and matched me with a powerful lawyer who knew how to fight for me. Call now. We're available 24/7 to help you get the money you deserve for your pain and suffering. They got me way more than the insurance company offered. Auto Accident Help Desk helps accident victims like you every day. Call 800-680-1196, 800-680-1196, 800-680-1196. I knew I could get myself out of this. I just needed some hope.
and some help. I took the first step to recovery when I made the call. If you're depressed, drinking, and using drugs, you may need help, and your insurance may offer coverage. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. I had problems just getting to sleep, drinking and using pills every night. I feel like I'm losing control. I'm afraid I'll lose my job or even my family. Are you losing hope? You can recover and get back on track. Call now for hope and help with proven, gentle recovery programs. I never thought that I could be somebody who didn't drink and use drugs. I have something to hold on to for strength. I'm in recovery, getting the help I need. Call the Addiction, Hope, and Helpline now for a free assessment with someone who cares. Call 800-889-3573. 800-889-3573. ننه دیشب حوث قیمه بادمجون داشتم، گوشت بادمجون و لپه خریدم، چند تایی مهمون داشتم، دادمش عروستون درست کنه، نرنگی داشتم ازه، آبرون رفت جلو هرچی مهمونه، هنوز تنم میلرزه. قیم بادمجون رو به خوب میخواد، عطر فراوون، طعم خوب میخواد این رو به گوجه، زرین تک مفید و سالم، چون کم نمکه، عطر رو ببین جون باغ ونکه، یعنی خورشت خوشمزه، فقط این رو به زرین و یکم گوشته و باقیش کلکه. آره عزیزم، زرین توی رباتکه، زرین توی دنیا تکه. رو به گوجه فرنگی زرین از همکنون در اکثر فروشگاه‌های ایرانی و اینترنشنال در امریکا و کانادا در دسترس شماست. محصولات زرین بی همتاست.